سلام علیکم. صبح تمام شم بخیر. خدا کنه که امروز آخری هفته رخصتی شم، قد خانوار شم، انشاءالله خوب تیر شنه. در هر سری دنیا که هستین از علم بهره ببرین، از تجربه دیگایات بگیرین و خودون شم قد خانوار شم، زندگی شم بسیار خوش، موفق و سربلند تیر شنه. اولادای شم خدا کنه که فیسبوک دوکری موکری ایجاد نگره. اما اینی سیمنا روزه چهارم چهارم روزه که ما یاد شما دادم که ما بلیزی بحث ننم که زبو ازرگی زبو یا لحجه نه. ما افغانستان اولا نسل کی تعلیم حاصل کده، بس بسیار فقط هم کورس مرس کتاب را خوانده. یا گلو گبار کس کوشش نکرده که مطالعه کنه. از این خاطر بس یک بلوگ معاملار خبر ندارد، زبور اصلا مطالعه نکردن. بے بلغا از دیہات پورس کابل رفته اون یک دفعه منگرنه که هر رئی مشی نمشی خوی استعمال نمشه میشوات مشه یا میشه مشه نه انتر گیج شده. بس زیاد مخالفت هم که من همو کسامنه که یادم کم فارسی درس خانده یاد کابل رفته دما مکتب خانده بچه ریزه رخ تازه اون دو گو منطقه دیزنگی مصاحبه شنیدین که دمو اسکولی بغیر چت میخانه درو شکستان نمگه ما انجینیر مشم چقدر پست کنده ازرگی ممکنه نه. وقتی که کابل رفت بس خامخا دیگرو ریدی کم ذره لحجه محجه بدلی مشه، لیکن اونجی بازم برخورده که مینگر نه بس پیش خود خجالت میشه یار رئی ما خو بخی یا ایک کرتا ہے کبابی خور جاہل مگر نه کیوں نہ جاہل بدا منا مور زبون جہالت یاد ده دیگه ما بس هم شمور مگر مهربانی کده د ملی موضوع ما درو تحقیقات علمی یادگیری تحقیقات علمی دبلی هیجان و عواطف از طرف دکتر شاعری که نوشته شده بلیزو ما درو بلیزو گپ مگم اگر یگو شما یگو نوتر گپ خبر این دنزی موضوع بگین اگر نه مهربانی کده چنگو نشین دوکری نکین توهین نکین بزنجی که ابلاغی چیز کار داره بزنجی مسئله کوٹگی و ورستانی اس کجا آباد نه دیگه کلو گبا ہے که بز ازو بعد ما موگه که امی مسئله خلاص شنه. دیروز دا کجا رسیده بودیم نه دیروز دا اینجا رسیده بودیم که امی عصب شناس یا امی نیورولوژیستی برجسته ایران جناب حسن عشایری ای کستا امی خاطر درمانی امو علاجی بدون دوائی علاجی بدون یگو قسم دوائی توسط حافظه یا توسط یادداشت کی مود پاکستان یادداشت مگی شما حافظه مگن انگلیش میموری مگن امی خاطر درمانی را یک روش علمی یا سائنٹیفک میتھڈ منگرنا ای مگا ای یک روش علمی و سائنٹیفک میتھڈ وہ دزی عصب شناس دکتر اعصاب قوما یگو رضا آدم نیه نه و مگا وقتی که ما خود ما یگو کس خاطر درمانی منم ایر چی مگا دا انگلیش ریمینیسنس تراپی مگا وقتی که ما یگو کس خاطر درمانی منم دا زبون روسی جرمنی ایتالیایی اسپانیایی انگلیسی دا یگو زبون نمونم بلکه انمی غیر اتومات خود بخود زبون مادری ما است که یک دفعه اشتراک منا یک دفعه فواوری وری بر مشا و تمام بدن از مرا هیجانی منا جوش مرا خوب مرا سر جوش میرا ای گب از مد دیروز تا اینجا رسیدم. ما دیروز ما شما خواهش کردم که این موضوع بے نهایت مشکل هم است بے نهایت مهم هم است. این تحقیقات را خو قطعا نشنده ایت خبر نداره از دو خاطر که است مو در باره زبان مادری هستن معلومات نداره. ما شما رو گفتم 6 قسم زبان رو گفتم که در کشور نه حالی ور تکرار نمونم. بعضی دکتر مگه که بحثی از مو
مردم خور مگا چونکی ایرانی ہے نا گوش کی نروچی مگا بحث ازمو دباره روزی جهانی زبونای مادریه، روزی جهانی زبونای مادریه که گفتم در 21 فبروری هر سال در سر تاثر دنیا برگزار میشه. سوال مگه در اینجی اینی سوال در دل آدم پیدا میشه که روزی جهانی زبون مادری امی در ایران چیز کار داره؟ چرا ما درباره از این روز بیشی گپ بگی که پایسنگ از این روز در بنگلادیش اشته شده؟ خب ما این روز جهانی زبونای مادری در خیال بود که شاید از 2002 تابالی شروع شد، از 2000 تابالی سالی 2000 گو 25-26 سال بیلا میشه نه. این تر بود که وقتی پاکستان جوړ شد پاکستان د دوی حصہ بود، یک حصه پاکستانی شرقی که بنگلادیش حالی جوړ شده، یک حصه پاکستان غربی بود. این پاکستان تھا سرزوری بنا امو روزم ای پاکستان سرزوری کت ای پاکستان سرزوری کت گفت زبونی ملی ازمو باید کی اردو باشا. بنگلادیش مردم چی گفت کی دانشمندای چی گفت تمام چی گفت نفوس ازمو زیاد از پاکستان غربی کده گفت باید زبونی بنگالی باشه. اگر وہ ترزید منین شما نه اگر زبونی ازمور شما زبونی پاکستان شرقی بنگالی باید باشه، زبونی پاکستان غربی باید اردو باشه که اونجا بسیار قومه اینجی ما تو شما رو گفتم کتابال خدازرگی خطی 16 زبو در رسمیت شناخته شده نه. خب بریزی جنجالا قدر شد بس سازمان ملل این ایده کش ده بعد از 5 سال بعد از آزادی پاکستان، 5 سال بعد از استقلال پاکستان، بعد از اینکه سایم در سال 2000 پاکستان سازمان ملل ایره گرفته کرده از روز جهانی زبونای مادری جوړ کرد. ډاکټر شاعری موږ کی بازی ها موږ د ایران د ایران رمز درونه هم تر کې ازرګون ازمو هم ازی چیز غافله موږ بازی ها موږ کی د روز مو هیڅ نیاز نداریم و بازی ها موږ کی ای روز باید د تقویم مو د کلندر مو درد شنه. مثلا ڈاکٹر مگا ایران همیشه یک کشوری چند زبانه بوده. این از اینجا قوما بسیار کلو توجه بدین. دیروزم شما رو گفتم گب از دو زبانه گب از دو زبانگی یه آدم بلی دو زبانگی زیاد تحقیقات علمی کده ڈاکٹر حسن یا شاعری گب از سه زبانگی یعنی گبی دو زبانگی و سه زبانگی کی ده یک آدم ده هر انسان تعلق داره. این مگا ایران همیشه کشوری چند زبانه بوده. از ایرانی کونه که تیر شنیم ایران فعلی ایرانی موجوده هم چند زبانه این شما خبر دارین در ایران زبون ملی شی زبون رسمی شی فارسیه، اونجی کردیه، اونجی ترکیه، اونجی لوریه، اونجی بلوچیه، اونجی ترکمنیه، اونجی در کرمان که بوری آزرگون کرمان زبون آزرگی افغانستان خود تبالی اعلان نکنه. اگرچه تاریخی ما خواندم این آدما پیش از عبدالرحمن حضرت پیش از عبدالرحمن در مناطق ایران آباد بوده. آذری کرمان تیس هم امو آذرگی دیہاتی آذرگی اصلی رو مگا وہ بخشی ما خام خیر آذرگی افغانستانی مگم نا آذرگی اصلی رو مگا تبال آذرگون کرمان. ڈاکٹر شاعری مگا کی مو باید ان چند زبانگی رو باید مطرح کنی، مو باید در ایر توجه کنی بلیزی گپ دی در کشور آئی پیش رفته گینه زمانه کارای شده که مو میتنی او رو بطور نمونه ذکر کنی بطور تاریخ او رو ذکر کنی. مگر سویس یا سویٹزرلینڈ از نظری سائز از نظری ساحت مساحت از نظری جغرافیا کو قدری آذربایجان بیلایه گوش کنی قوما سویس رو مگه سویٹزرلینڈ مگر در این کشور سه زبانای مختلف در پالوی یک دیگه خود زندگی مونه. سه زبانای مختلف اصلا هر گبر قوما بار بار گو دو دفعه سه دفعه چهار دفعه گوش کن چرا این تجربه مردم ما باز مگم عقلمندا از تجربه دیگرو یاد میگیره بی اقلا مخرا
اولاد بلی خود کو تجربه ولا که متاسفانه یک بلوغ آدما درو این دی مقطع زمانی درو امریکا را تکرار کدریه. د کشوری سویتزرلند منگه سه زبونای مختلف د پالو یک دیگه کو زندگی منه کدام کدام زبو جرمن زبون آلمانی، سوئیسی یا سویڈش، فرنچ یا فرانسوی، جرمن، سوئیسی یا فرانسوی سه دنه زبو مزیار سه زبو د هر کدام شي د منطقې شي کلان آدما پیدا شي. یعنی یک منطقه آلمانی مگه یک منطقه سوئیسی مگه دیگه منطقه فرانسوی مگه د یک کشور نه هر سه شي د پالو یک دیگه خو زندگی کدن و هر سه شي آدمای کلان پیدا کدن. از بخش فرانسوی کی پیدا شده کارل گوستاو یانگ یک نام بسیار کلان مشهوره نه. از بخش آلمانی شی بندیکت تی یعنی نامی هر سه زنا نامی هم نامی نفر فرانسوی شی بلوک چیزا برند تیار شده هم نامی انزی آلمانی شی بندیکت تی یا بلوک لباسات تیار شده نامی بندیکت. از بخش فرانسوی چی کیه؟ از بخش فرانسوی شی هم ژان پیاژه اینالی هر سه زیبو از خود کلان آدما پیدا کرده. یعنی از نظر فرهنگی باوجود که سه زیبو د پالوی یک دیگه خو زندگی کردن باز هم خوب ترقی کردن و سوئیس را د یک کشوری پیشرفته سوئیس را د صف کشوری پیشرفته ها است کردن باوجود از اینکه سه زیبو بوده دی. وقتی تعصب نبود، وقتی که رقابت مثبت بود، وقتی که سیالداری مثبت بود بس کشورهای نمیتر د سه زبون خو ترقی منه و هر سه شي کتا آدما پیدا منه. سوئیس وری مگه دیگه کشورها یا ملکا هم هسته. مثلا چین د چین چه قصد کلو زبویه مگر چینی مدرن چینی مادرن چینی دوری مادرن مگر چین که است نه ای مگه یک مثالی دوری مدرنه یک مثالی مادرن دوره. البته د دوره جوړ شدونی حکومتی ملت ها نمو دوره کی قوما در وسطو که کشورها جوړ شد هر کدام شي یک زبوی مخصوص مگفت نه امو اکثریت کی یک زبو مگفت امو زمان امو دور کی ملکات تیار شد د اونو زمان مگه تاریخ قد تعصب زبونی ریبوری شده. مثلا افغانستان ریبوری دیده افغانستان اگرچه برادرای پشتون و اقلیت مگر د تمام دنیا خود کو اکثریت مگر و زبون خود سری زور د افغانستان تحمل کده حتی د مکاتب زبون خود تحمل کده. این دی روزا تابلوهای فارسی را تمام را تا پورتو که جایش پشتون نوشته کده اونو کو علی بوگم بس رشکندی مش د نظر مردم معلوم میشه نمگم چی تابلوها زده نه اون روز که است پارکینگ را گرفته ده که یونیورسیت اصلاحی موتر ورا مگو توی اینی رقم پشتو نوشته تابلوش تا کده بورد پارکینگ تا کده. ډاکټر اشایری مگه مو باید یک دفعه د تاریخ سر بزنیم یعنی تاریخ را یک دفعه باید بخوانیم. آزادی زبانه همو رقم کی برابر و مساوی د پالوی یک دیگه خود زندگی کنن اینال که د یک بلو کشورها هستن مثلا سوئیس را نه که سه زبو بالکل د بنیاد برابری و مساویانه د پالو یک دیگه خود زندگی منن تا گاه د تاریخی رقم نبوده. خود امریکا توسط مهاجرین اروپایی جوړ شد. خود امریکا از کدام ملکا مردم ما د امریکا را جوړ کرد و این مهاجرین زبونای مختلف مو گفتن هر کدامش از یک الگ کشور هم دا بود
امریکایی های مهاجر یک نوع چیز را در نام دی چیز او رواج کردن. ماهرین نفسیات رو شما در افغانستان چیز میگن روانشناس. این روانشناسای از او زمان مگفتن که هر کس زبان مادریشی انگلیسی نیسته. اگر هر کس کی زبان مادریشی انگلیسی نیسته باید از او طرف که داخل میشه امریکا انگلیسی یاد بگیره و وقتی که پیش دمیر امریکا داخل میشه از اونجی ینکی جور شنه. ینکی چی یعنی امریکایی جور شده برشنن. یعنی قد یک ماشین علی که عزیز سلاخ در بایا برادر جان عزیز که زبان مادری خو از او سلاخ که برشنه بزی ینکی یعنی امریکایی جور شده برشنه. اینا میگفت که امریکا باید یک زبان داشته باشه. خب تا این تاریخ دیگه نه که این چیزا تاریخ تجربه کرده. تا سال 1962 مقاله های بسیار زیاد د خدمت ازی سوچ د خدمت ازی فکر بود که هیچ کس د زبان مادری خو باید گپ نزنه. یعنی کار د امریکا هم چون امریکا مهاجرای بسیار زیاد از کشورهای مختلف اروپایی هم ده بود و هر کدام چی الگ الگ جدا جدا زبان مادری داشت و او زمان روانشناسا این تجربه نکرده تبالی که این چیز کار میشه نتیجه ایزی چقدر خرابه. اونا پابندی زده بود که هیچ کس باید د زبان مادری خو گپ نگی. همون ترکیه یک بلوگ آزرگو بیچارگو از زبان مادری شی ننگ شمایه نه. حتی اینا یک دنه لغت اسکیتجو کلوویسچیا جور کرده بود. اینی را استفاده میکرد. مگفت هر کس کی د زبان مادری خو گپ میزنه او د مرض روانپریش یا سایکوسیس گرفتار. یعنی از پیش خود خو مگه یک اصطلاح جور کرده بود در نام اسکیتجوی کلوویسچیا. معنی ای بود که هر کس د زبان مادری خو گپ میزنه او ناجوره و د کدام ناجوری روانپریش سایکوسیس او د مرض سایکوسیس گرفتاره. د آلمان یعنی جرمنی و دیگه جایا هم همین رقم بود. یک بلوک خانوارها حتی د خانه خو از ترس د زبان مادری خو گپ نمی زدن. چرا که تمام باید انگلیسی گپ میگفتن. اینا لی از مو رسیل کن از مو یک بلوک جایا یاد گو کوشش نکی آزادگی نگه ولاله چیم چکل و چیز کارن د بودن خو افتخار که نکیز بودن خو خجالت بکشین. خود کمبین نباید باشین. چرا از کی کمین شما؟ امروز شکردخت جعفری رسیل کو، امروز علیرضا ابراهیمی رسیل کو، امروز زکی خدادادی رسیل کو، امروز یا آقای زکی ازمو کی مونت ایوریست شیخی کوی مونت ایوریست سرکدی رسیل کو. موز کی کمی که بس مو خود ایتر خود کمبین د مرض خود کمبینی مبتلا شده. اینا رو مگو شما د انگلیسی گپ دین تا که خو امریکایی جور شن مردم استر د خانه خو د زبان مادری خو گپ نمیزه. این تجربه را انسان تیر کده و قوما شما اگر گفت مگر خودون چون مجبور این بلی این تجربه تیر نکن. چرا هر کس بلی خود تجربه نی قول کلانه مگو جاهل ترین مردم نه. مگر بعدها امیر روانشناساوش کردن که هر کس که تشکی د زبان مادری خو گپ مگن اونا از دیگرو کده تیزوش هستن. قوما اینی بسیار مهم گفت نه. شاید لب لبابی امروز نه برنامه ما باشه که هر کس تشکی چون پابندی بود کس را نمیش که د زبان مادری خو گپ دیه بریزو نامش نامی بدنامنه اسکیتجو کلوویسچیا از پیش خود خو جور کدت نام. بس اینا رو مگو شما د بیماری سایکوسیس مبتلاین. لگازی خاطر مردم کستا د زبان مادری خو گپ نمیزد. اینا رو مگو د زبان مادری خو گپ نزدین تاک شما امریکایی جور شین. لیکن امو کسا کی تشکی گپ میزد. امو کسا کی تشکی د زبان مادری خو گپ مگفت اونا دکترای ماهر نفسیات یا روانشناسا سرشی درک شد که اونا از دیگو کده هم تیزوشا هم ده هر کار پیشتره هم ده هر کار پیشه. اینا قدزی مسئله برخورد علمی کردن.
اینا ای مسئله که سرش درک شد کدزی برخوردی علمی کدن لجنه کدن نظرگوی لیکی سر یک پای خیسته 1 کروڑ دلیل جور منه درو 20 صفحه نوشته منه خاندویش آدم را منده منه که نه زبان مادری از مو آزرگی فارسیه یک زبان مادری را از را ایت نمفهمه بلی افتخارات نکنه ولا لا افتخارات از مو هسته مو که مغول بودی مو که ترک بودی مو که د شبه قاره هند حکومت کردی د هر جای حکومت کردی د بلی تمام دنیا مو او زمان فارسی را تای قیچیق شی تکیه دادی چون نیاز داشتی برای حکومت خو مو نیاز داشتی فارسی را تای قیچیق شی تکیه دادی فارسی را کتابا د فارسی نوشته شد فیض محمد کاتب دم زبان او زبان کتبی از مو بود او زبان مادری نیه او زبان کتبی و زبان درسی از مو بود نه مگم اینا بس قدزی مسئله برخوردی علمی کردن یعنی ساینتیفیک اپروچ کردن که امی کسا کی زبان مادری خور گفته اونا ازو کسا کده غدر تیزو شکی اونا از ترس درو د زبان مادری خو گپ نمگن اینا بالکل نتایج برعکس گرفتن از خاطر ازی کوششای خو مردم را نمیشت د زبان مادری خو گپ دی یعنی یادگیری مردم کند شده بود یادگیری مردم ضربه دیده بود مردم درو یاد نمیگرفت یک بلوک مقالات اینا چاپ کردن که هر کس زبان مادری خود توجه نمیده یا هر کس را اگر اجازه داده نشنه که اونا د زبان مادری خود یاد بگیرن اونا د اختلالات روانی اونا د مسائل و مشکلات نفسیاتی یا جنجال های نفسیاتی و یادگیری مبتلا مشن یادگیری از اونا کند بشه اونا اصلا خراب مشه زندگیشی بسیار زیاد تحت تاثیر قرار میگیره قوما سبقه تمام سنم هر جایی که هستین این امروز باز ما دبلی تحقیقاتی علمی بلی تحقیقاتی کی ورا سائنٹیفک ریسرچ مگا بلی موضوع طریقے کارائی کی ورا میتھڈ علمی مگا سائنٹیفک میتھڈ مگا ڈاکٹر حسن یا شاعری و دیگر ڈاکٹرای دنیا کار کرے این نوشته از ڈاکٹر حسن یا شاعری که خود از او عصب شناس ہے خود از او دکتر اعصاب ہے خود از او نیورولوژیست ہے ما د بلی انزی موضوع گپ زدم ما دیگه د کشمکش بازم دیر وزم زاری کدم پیشم د کشمکشی زبان مادری و زبان فلانی و فلانی درو گپ نمگم ما درو ورزش زبان مادری رو بیانم که هر کس زبان مادری خود توجه ندیا یعنی یک تجربه امریکا تازه امریکا کی جور مشد اینا پابندی لگنده بود که کس د زبان مادری گپ نگه مو تمام از نار امریکایی جور کنی نار انگلیسی یاد بیدی اونا مگه یادگیری زنا کند شده بود نتیجه سرچپا گرفته دولتا نتیجه گرفته بود مهربانی کده د بل امزی موضوع اگر یگو خوبتر مقالات مدرین یگو تحقیقات یگو کس دیگه ذکر د خوبتر او نور مهربانی کده تذکر بدینی چنگاو نشین دو کری نکن نه مو د کیبلاغ بندوازی نه ای موضوعی کیبلاغ قوما اینی موضوع باز مگم 23 سال مشا یگو کس مگا نه 15 سال مشا زبونی آزرگی بحیثی یک زبونی از دیگه مختلف د 143 نمبر ما دیروز شماریش غلط کردم د 143 شماره د استرالیا ای قبول شده باعث یک زیبو اینا لیمو که هر کار کنی و هیچ کارم نمشه نه هیچ کارم نمشه دیروز ما خالی گفتم یارم تنا یک باتورم مانم چه زیاد ورکردی برات باتور یک تنا قموام که نوشته کنه که ما از زیم د خانه زبان مادری مازرگی یا د خانه ازرگی گفت مگم گفتم این می لیست 143 مومنه با خدا قسم خبری قوما نظرم مگم او تو مایی مور زوری باتور رو نشو میدی ما تمان رالی او خو رئیس کل قوای مسلح استرالیا زور شمار نشو ندم اسکیر نشو بدم یہ نمینا چیز کار کرے این نمینا دور از رویش مو کنجر جنگی مگی نه این نمینا بچکچینی مگی نه این نمینا خمو پدرنالتی مگی دی ما چیز مگم تور چیز ترجمه نه خدا تمام شمور نگاه کنه قوما اینمی مسائل را اینمی مسئله زبان مادری را اینمی را که گوش کنین خودون چمو فهمین که زبان مادری چرا موز دیگو شرم بکره یار وقتی که ما دیر روزم گفتم پری روزم گفتم یادگیری
از شکم مادر شروع میشه. این زیبو بغیر استاد یاد میگیره شما، بغیر گرامر، بغیر اصول دستور مستور، بغیر گو استاد، بغیر گو معلم، بغیر گو ټیچری زیبو رو شما یاد میگیره. در شکم مادر یاد میگیره. مادر وقتی که نلغه در شکم شیا، مادر هر چی خود خود تورا مگه، هر چی که در خانه بلیش تیر میشه خود مادر چی ظلم نه، شوی چی ظلم نه، خوبی نه یاد داره، خود چی که هر چی در زندگی خو یاد گرفته کل گیر در زبان ما یار، کل گیر در زبان مادری خو دولت خو انتقال میده، منتقل بنا بدون از اینکه خودش خبر بشه نه. او فکرات چون که رگا تمام از اولاد قد مادر تبال یک رگا متوسله نه، یا او مادر خود به خود اولادها یاد میده دیگه. یک بلو کبای دیم اور بازم ما پنجگشم نقلن قوما سلامت بشین دار جای کستین خدا شمور نگاه کنه دیر منه بوده کس دور دراز کنه بازم مجبوری دیگه گو گپ تقول ده یاد دم ما علم لا یک گبی بیچاره هم دیگر گفتنی بود مزیات مرتا خداوند علم تمام شمور خوش مله پروردگار عالم شمور سر بلند نگاه کنه ده هر جایی که هستین مؤدب باشین با ادب باشین. دوکری که کدین خام آی گو نه دوکری پورتامونم دیگه نه یالی دیگه دو امروز دوکری هم ننو این شمور مگم که امروز که شما مر دوکری کنم دیگه ما دوکری ننم بس شما مهربانی چرا که فهمیدم شما نمیشین نه شما خودون چه میزد ابرو امو کسا که دو میزد خودون چه خودون هم دنا عزت و ابرو نداره دیگه میزد ابرو دیگه قسم دی این چه بات که مر دو دینم ما شما دو نمیزد مهربانی کده دبلی نمزی موضوع دبلی روان درمانی دبلی امزی مسئله رنیسنس تراپی که گفتم خاطر درمانی دبلی انزنا مهربانی کده گپ دین دبلی کی گفتم هیجانات و عواطف انسان تمام ترین سرمایه یعنی ٹوٹل سرمایه یک انسان واحد ٹوٹل سرمایه چی امی هیجانات کی د وجود شیا امی جوش و جذبه کی د وجود شیا امی عاطفه امی مهربانی های کی امی مهربانی ها امی خوبی های کی د وجود شیا است ٹوٹل سرمایه یک انسان مگونه بیا و او بدون زبون مادری بروز نه او بدون زبون مادری د منی دماغ مانا برننا زبون مادری ہے کہ اونمو جوش و جذبہ امو عواطف امو مہربانی امو محبت امو خوبی رہ مانا دا از وجود انسان توسط زبو دبرو بر بشا سلامت بشین خدا بخش مور نگاہ کنا یا